سلام بچه‌ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به ویدیوی جدید. احتمالاً این چند وقته اگه توی اکسپلور یا حالا حتی فروشگاه‌های حضوری رفته باشین دیده باشین یک عروسکه که خیلی دیدی و اونم عروسکی نیست به جز لبوبو. و خب من دیگه انقدر این عروسک رو دیده بودم اینجور بودم که اوکی چه کاریه بچه‌ها، بیاین خودمون مرواریدیش رو ببافیم. ولی تلاش کردم یه همچین حالتی به وجود بیارم، یه عروسک لبوبوی مرواریدی که حالا هم میتونین به عنوان دکوری ازش استفاده کنین، یه جا بذارینش و یا اینکه آویزش کنین از هر جایی که دوست دارین، از کیفتون و یا حالا هر چیزی که خودتون میدونین. اگه دوست دارین این عروسک رو واسه خودتون ببافین، در ادامه ویدیو با من همراه باشین. برای این بافت احتیاج داریم به تقریباً 200 گرم مهره زرد سایز 8. بچه این رنگ که انتخاب میکنین رنگ زمینتونه دیگه، به سلیقه خودتون هر رنگی که میخواین انتخابش کنین. تقریباً 30 عدد مهره مشکی سایز 8، تقریباً 200 عدد مهره پلاستیکی سایز 8 رنگ سفید، تقریباً 20 متر نخ ماهیگیری شماره 7 و یک عدد مدبر یا حالا حلقه زنجیر یا حالا هر چیزی که بتونین این عروسک رو به عنوان آویز استفادهش کنین. برای شروع بچه‌ها تقریباً 150 سانت نخ جدا کنیم و الان ما میخوایم یه همچین شکلی رو ببافیم. بچه‌ها این روند بافت رو قشنگ با من بیاین با هم دیگه پیش بریم، ویدیو رو بذارین، شما هم شروع به کار کنیم و دقیقاً همون شکلی که بهتون میگم ببافیم تا به نتیجه مورد نظرتون برسیم. ببینیم بچه‌ها ما میخوایم از این ردیف شروع کنیم. نگاه کنیم، من اینجا واسهتون جمع کنم. این ردیف که شامل 1 2 3 4 و 5 تا خونه هست. خب و هر 5 خونه رنگشون چه رنگ؟ زرده. پس الان ما فعلا با مهرهای زرد رنگمون توی این ردیف 5 تا خونه ای کار داریم. برای شروع 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون به این شکل. 4می رو بیارین سر نختون به این صورت و سر دیگه نخ رو بیارین به صورت مخالف واردش کنین به این شکل. 2 انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بکشین به این شکل. اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. میم سراغ خونه بعد. برای بافت خونه بعد هم 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیشو داخل این سر نخ یکیشو داخل اون سر نخ میندازین به این شکل. 3می رو میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، توی دستتون نگه میدارین. سر دیگه نخ رو میارین به صورت مخالف ازش رد میکنین، 2 انتهای نخ رو همسر میکنین و میکشین. این همسر کردن رو واسه این انجام میدیم که نخمون وقتی که جدیده ثبات نداره و وقتی میکشیمش ممکنه یکیش کوتاه بشه یکیش بلند و این کار انجام میدیم تا 3-4 تا خونه اول که در ادامه یه سرنخمون کوتاه سرنخمون بلند نباشه. خب اینم از دومین خونه. میریم سراغ خونه بعد. خونه بعد هم دوباره به همین منوال خونه دوم 3 تا دونه مهره برمیداریم، یکیش داخل این سرنخ یکیش داخل اون سرنخ و با 3می میبافیم به این شکل. 3می رو میندازیم داخل یه سرنخمون، فرقی نداره کدوم، توی دستمون نگه میداریم و به این شکل با سر دیگه نخ همسر میکنیم و میکشیم. به این صورت 3می خونمون تشکیل شد. یه خونه دیگه به همین منوال میبافیم. به این شکل 4می خونمون هم تشکیل شد. الان میرسیم بچه‌ها به خونه آخر از این ردیف. اینجا هم 3 تا دونه مهره برمیداریم ولی اینجا تفاوتش چیه؟ اینه که هر 3 تا مهره رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل 3می رو بیارین سر نخ به این صورت و با سر دیگه نخ ببافین.
اینجا دیگه لازم نیست همسر کنین، همین شکلی محکم بکشین به این شکل بچه ها. به همین صورتی که میبینین اولین ردیفمون که شامل 5 تا خونه زرد رنگ یا همون رنگی که واسه پس زمینتون انتخاب کردین هست. به این شکل نگاه کنین. الان ما اینجا رو تشکیل دادیم، همین ردیف 5 تا خونه‌ای که بهتون گفتم. بچه‌ها از اینجا به بعد باید توجه کنین که قراره چه شکلی ببافیم. از اینجا اینکه نختون کجاست، دارین چه مهره اضافه میکنین، خونه چندمین، همه اینا اهمیت داره تا برسیم به این شکل مورد نظرمون. الان بچه‌ها ببینین دقیقاً بافتتون رو مثل من جلوی خودتون قرار بدین، یعنی این دو سر نختون سمت چپتون باشه و به این شکل قرار گرفته باشه. و حالا شروع کنین به همین ترتیبی که من مهره اضافه میکنم اضافه کنین. ببینین ما این ردیف رو بافتیم. الان میخوایم بریم سراغ این ردیف که شامل 1 خونه، 2 خونه، 3 خونه، 4 خونه، 5 خونه، 6 خونه و 7 خونه هست. این خونه بذارین، این ردیف. نگاه کنین این ردیف رو میخوایم ببافیم که همینجور که میبینین خونهاش ترکیبی از زرد و از سفید هستش. خب برای بافت خونه اول تو اینجا ما 3 تا دونه مهره برمیداریم، 3 تا دونه مهره سفید رنگ و هر 3 تا رو بندازیم بچه داخل این سر نخ که به سمت بافتتون هست، این نخ سمت راست. بافتتون نباید جا به جا بشه بچه ها. اگه یهو مثلا اینو اینوری کنین تمام ترتیب کار عوض میشه. همین شکلی جلوی خودتون قرار بدین و بندازین داخل این نخی که بهتون گفتم به این شکل و حالا با سر دیگه این نخ ببافین. به این شکل اولین خونه از این ردیفمون تشکیل شد که دقیقاً این خونه هست. نگاه کنین این مهره زردش اینجا و این 3 تا دونه مهره سفیدش اینجا هستش. خب میخوایم خونه بعد رو ببافیم. دوباره این بافتتون همین شکلی جلوی خودتون باشه. واسه خونه بعد بچه ها به ترتیب 2 تا زرد بندازین داخل این نخ پایینتون و 1 دونه سفیدتون رو، 2 تا زرد و 1 سفید به ترتیب داخل این مهره و با نخ بالا ببافین داخل این نخ. ببینین بچه ها حالا سفید رو میگیرین توی دستتون رو میبافین. به این شکل این خونه دومین خونه از این ردیفمون هم تشکیل شد که دقیقاً همین خونه هست. نگاه کنین 2 تا دونه زرد اینجا، 2 تا دونه سفید هم اینجا. حالا میخوایم خونه بعد رو ببافیم بچه ها. خونه بعد قراره از اینجا به این بر باشه دیگه، ولی خب ما الان اینجاییم. چیکار باید بکنیم اینجا؟ الان باید اینجا 2 سر نخمون رو منتقل کنیم به این مهرمون. خب و بعد ادامه بدیم کار رو. برای این کار این سر نختون که سمت راست هست رو از این مهره و در انتها این مهره مورد نظرتون رد کنید. در مجموع از 3 تا مهره. خب بچه من با این نشونتون میدم که بهتر متوجه شین مهره ها رو. الان میخوایم اون یکی سر نخ رو منتقل کنیم به این مهره. برای همین این سر نخ رو الان به ترتیب از این مهره، این مهره، این مهره، این مهره و در انتها این مهره مورد نظر رد میکنیم. در مجموع از 5 تا دونه مهره. خیلی خب بچه‌ها الان رسیدیم به اون مهره‌ای که بهتون گفتم. از اینجا به بعد میخوایم ادامه بافت رو و 5 تا خونه بعدیمون رو ببافیم. برای این کار الان بچه‌ها ببینین ما یه نخ بالا داریم و یه نخ پایین. این نخ پایین رو از این مهره کنارش رد کنیم
و حالا 2 دونه مهره سفید بردارین و بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین. به این شکل. اینم از خونه سوممون که میشه این خونه بچه ها. خونه های بعد رو یعنی خونه 4م، 5م و 6م رو دقیقاً به همین روتین نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین. دو دونه مهره سفید بندازین داخل نخ بالا و ببافین. من میرم میبافم تا خونه 6م، خونه 7م رو میام که با هم دیگه ببافیم. خیلی خوب بچه ها، به این شکل. اینم از خونه 6م من. نگاه کنین 1 خونه، 2 خونه، 3 خونه، 4 خونه، 5 خونه و 6 خونه. الان دقیقاً اینجا هستیم. الان میخوایم خونه آخر و این خونه رو ببافیم. برای این کار 2 تا زرد و 1 دونه سفید بردارین و به ترتیب 2 تا دونه زرد و 1 سفید رو بندازین داخل این نخ پایینتون و با نخ بالا ببافین. به این شکل بچه ها. اینم از آخرین خونه و خونه 7م از این ردیف. الان میخوایم بریم سراغ ردیف بعدی که این ردیف باشه که شامل 1 خونه، 2 خونه، 3 خونه، 4 خونه، 5 خونه، 6 خونه، 7 خونه، 8 خونه و 9 خونه هست و ترتیبش هم شامل 3 تا دونه رنگ مهرمون هست: زرد، مشکی و سفید. این اولین خونه هست که از این ردیف ما قراره ببافیم که حالا بهتون میگم که به ترتیب چه مهره هایی بندازین. 3 تا دونه مهره بردارین، 2 تا دونه مشکی و 1 سفید و به ترتیب 2 تا دونه مشکی و 1 سفید رو بندازین داخل این نخ سمت چپتون و ببافین. خیلی خوب، به این شکل. اینم از اولین خونه از ردیف سوممون. برای بافت خونه نگاه کنین این الان دقیقاً کدومه؟ این الان دقیقاً این خونه هست. نگاه کنین این دقیقاً اینه. خب حالا میخوایم خونه بعد رو ببافیم که این خونه هست. این خونه. برای این خونه باید 3 تا دونه مهره زرد برداریم و هر 3 تا رو بندازیم داخل این نخ پایین و ببافیم. به این شکل. اینم از خونه دوممون که دقیقاً این خونه هست. خیلی خوب، برای بافت خونه بعد بچه ما که باید همجور که میبینین از این سمت بافت رو ادامه بدیم و الان 2 سرنخ ما اینجاست. نباید اینجا باشه، باید برسونیمش به این. نگاه کنیم به این مهره مشکیتون. برای این کار از این نخ سمت راست شروع میکنیم و از این مسیری که بهتون میگم ردش کنیم. اجازه بدین. از این مهره، این مهره، این مهره، این مهره و در انتها این مهره مشکی مورد نظر. در مجموع از 5 تا دونه مهره. به این شکل. حالا میخوایم نخ سمت چپ رو انتقال بدیم از این مسیری که بهتون میگم. از این مهره و در انتها این مهره مورد نظر. در مجموع از 3 مهره. ببینید بچه ها، به این شکل الان هر 2 سرنخ تو این مهره مورد نظرمونه و الان میخوایم ادامه بافت رو بریم. برای ادامه بافت بچه ها این نخ پایین رو از این مهره سفید کناریش رد کنیم. این مهره.
و حالا میخوایم این خونه رو ببافیم. خب که به ترتیب یه سفید و یه مشکی بندازین داخل نخ بالا و ببافیم. به این شکل بچه ها. اینم از خونه سوم از این ردیف. خونه بعد رو هم دقیقاً به همین منوالی که این خونه آخر و خونه سوم رو بافتیم، نخ پایین از مهره سفید کنارش رد میشه، داخل نخ بالا به ترتیب یه سفید و مشکی انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل. بچه ها همینجوری که میبینین این خونه‌ای که الان بافتیم یه دو تا دونه مهره سفید اینجا داره و دو تا دونه مهره مشکی به این شکل و این ردیف شامل یک خونه، دو خونه، سه خونه، 4 خونه، 5 خونه به این شکل هست. 2 تا خونه به این ترتیبش رو بافتیم. الان برین 3 تا دونه خونه با همین ترتیب این 2 تا خونه آخر ببافین و بیاین که 2 تا خونه آخر رو با هم ببافیم. خیلی خب بچه ها همینجوری که میبینین من بافتم رو ادامه دادم و 3 تا خونه دیگم رو بافتم و الان 7 تا خونه رو با هم دیگه تو این ردیف بافتیم و 2 تا خونه دیگه مونده. الان میخوایم خونه هشتم رو ببافیم. خونه هشتم این خونه هست، این خونه، و الان ما باید به ترتیب این 2 تا مهره رو اضافه کنیم که یه مشکی باشه و یه سفید. قبل از اون باید نخ پایینتون رو از این مهره کناریش که یه مهره سفید هست رد کنیم و حالا یه مشکی و یه سفید به نخ بالا اضافه کنین و ببافین. به این شکل بچه ها. حالا میخوایم خونه آخر رو ببافیم. 3 تا دونه مهره زرد بردارین، هر 3 تا رو بندازین داخل این نخ پایین و ببافین. به این شکل. اینم از خونه نهم و خونه آخرمون که همین خونه هست که میبینین یه مهره سفید اینجا داره و 3 تا مهره زرد اینجا. خیلی خوب بچه، میخوایم الان ادامه بدیم. ادامه کار ردیف بعدی این ردیفه. خب همینجوری که میبینین و دقیقاً در امتداد ردیف قبلی شروع میشه. یعنی ما این الان اینجاییم، خونه بعد رو دقیقاً بعد اینجا ببافیم و شروع کنیم ادامه بدیم. برای این کار 2 تا دونه زرد و یه سفید رو به ترتیب بندازین داخل این نخ سمت چپتون. کارتون هم دقیقاً همین شکلی جلوتون باشه. به این شکل و سفید رو بگیرین توی دستتون و ببافین. به این شکل اولین خونه از این ردیفمون تشکیل شد. میریم سراغ خونه بعد، خونه دوم. نخ پایینتون رو از این مهره مشکی، مهره کناریش رد کنین. به این شکل. 2 تا دونه سفید بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین. به این شکل دومی خونمون هم تشکیل شد. خونه سوم، خونه بعد رو نخ پایین رو از مهره کنارش رد کنین. به ترتیبی سفیدی مشکی بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل خونه بعد دوباره نخ پایینتون رو از این مهره کناریش، از این مهره سفید رد کنین. به ترتیب یک مشکی و یک سفید بندازین داخل نختون و ببافین. به این شکل. خونه بعد رو هم دوباره نخ پایین از مهره کنارش این مهره سفید رد بشه.
داخل نخ بالا 2 تا مهره سفید انداخته بشه و بافت بشه. خونه بعد نخ پایین از مهره کناری دوباره رد میشه، مهره سفید. 2 تا دونه مهره مشکی داخل نخ بالا انداخته میشه و بافت میشه. این شکل. خونه بعد نخ پایین دوباره از این مهره سفید کناریش رد میشه. 2 تا دونه مهره سفید داخل نخ بالا انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل. خونه بعد رو هم نخ پایین از مهره کناریش رو رد میشه، این مهره مشکی رنگ. 2 تا دونه سفید داخل نخ بالا میندازین و میبافین. خیلی خوب، رسیدیم به خونه آخر از این ردیف. نخ پایین رو از این مهره کناریش، این مهره زرد رنگ رد کنین. 2 تا دونه مهره زرد بندازین داخل این نختون، نخ پایینتون و ببافین. به این شکل. این ردیفمون هم تکمیل شد. خیلی خب بچه اینجا ببینین 2 سر نخ من به 15-20 سانت آخرش رسیده. اینجا تو این موقعیت نخمون دیگه کوتاه شده و ما نمیتونیم دیگه با این نخ ادامه بدیم. باید نخمون رو رد کنیم و مهارش کنیم و نخ جدید اضافه کنیم و کار رو ادامه بدیم. برای این کار دیگه بچه‌هایی که ویدیو رو میبینن حرفه‌این. این 2 سر نخ رو برمیگردونیم بین کل کار و دقیقاً از بین نخا، از بین کل کار هر 2 سر نخ رو محکم رد میکنیم و میکشیم تا این قسمت دیگه باز نشه و کارم یکم صاف و سوفتر و قشنگتر بشه. همین شکلی شروع میکنیم. 2 سر نخ رو و به این شکل. الان ببینید اون سر نخ رو مثلا یکم رد کردم، اون سر یکی نخ رو هم به همین شکل از دقیقاً بین نخ‌ها برین. نرین جایی که نخ نیست، مثلا از این ور به این وسط کار بندازین. دقیقاً هر جایی که نخ میبینین رد کنین. مثلا اینجوری نیاین رد کنین از این ور به این ور این نخ بیفته وسط. ببینین بچه‌ها به این صورت هر 2 سر نخ رو رد میکنین. من برم 2 سر نخم رو رد کنم تا جایی که این دیگه باز نشه و محکم شه و بعد میام که بهتون بگم چیکار کنید. خیلی خب بچه‌ها ببین من 2 سر نخ رو رد کردم و الان ببینید اینجا دیگه باز نمیشه و الان من یکم رد کردم. کارو اینجوری صاف و سوفتر میکنه. حالا وقتی دیگه اوکی شد کارتون 2 سر نخ رو بگیرین از انتها بچینین به این شکل. خیلی خوب، دوباره واسه ادامه کار تقریبا 150 سانت نخ جدا کنین و از همین جایی که بهتون میگم شروع کنین به کار. دوباره از همین قسمت سمت چپ نختون رو بندازین داخل این مهره زرد رنگ و شروع کنین. برای شروع 3 تا دونه مهره زرد بندازین داخل این نخ سمت چپتون، این نخ و ببافین. به این شکل اولین خونه، دومین خونه نخ پایین رو از این مهره کناریش که مهره سفید رنگ هست رد کنین. بچه راستی تا 3 تا خونه اول نخ رو همسر کنین و بکشین. نختون جدیده یادتون نره. به ترتیب یک زرد و یک سفید بندازین داخل نخ بالا و ببافین. اینم از دومین خونه. سومین خونه نخ پایین رو از مهره کناریش مهره سفید رنگ رد کنین. به ترتیب یک سفید یک مشکی بندازین داخل نخ بالا و ببافین. همسر کنین و بعد بکشین.
به این شکل هم از سومین خونه. خونه بعد رو نخ پایین رو از این مهره مشکی کنارش رد کنیم. دو تا دونه سفید بندازیم داخل نخ بالا و ببافیم. به این شکل خونه بعد رو هم نخ پایین رو از مهره کناری رد کنیم. دو تا دونه مهره سفید بندازیم داخل نخ بالا و ببافیم. خونه بعد رو نخ پایین رو از مهره مشکی کنارش رد کنیم. داخل نخ بالا به ترتیب یک سفید و یک مشکی بندازین و ببافیم. خونه بعد رو هر خونه که میبافیم بچه‌ها نخ پایین از مهره کناریش رد میشه. فقط من ترتیب مهره ها رو بهتون میگم. الان چیه ترتیب مهره ها؟ 2 تا دونه سفید. خونه بعد 2 تا دونه زرد و بافت. به این شکل. خیلی خوب، رسیدیم به خونه آخر از این ردیفمون که نخ پایین رو رد کنیم. 2 تا دونه زرد بندازیم داخل نخ پایین و ببافیم. به این شکل این ردیف تکمیل شد. ردیف بعدی این ردیفه و همینجور که میبینین در راستای ردیف قبلی شروع نمیشه. نگاه کنین، این ردیف ما الان میخوایم با هم دیگه ببافیم. ردیف بعدمونه و واسه این باید دو سر نخمون رو منتقل کنیم به این مهرمون و ردیف بعد رو شروع کنیم. پس در وهله اول کاری که داریم اینه که نخامون رو دو سرش رو انتقال بدیم به موقعیت جدید. به این صورت که اول از این سر نخی که سمت راست هست شروع میکنیم، از این مهره این مهره این مهره و در انتها این مهره رد میکنیم. ببینید این 4 تا مهره. و حالا این یکی سر نخ رو از این مهره این مهره این مهره و در انتها این مهره مورد نظر رد کنیم. در مجموع دوباره از 4 تا مهره. به این صورت الان هر دو سر نخمون انتقال یافت به این مهره مورد نظر. واسه شروع ردیف جدید 3 تا دونه مهره زرد برداریم، بندازیم داخل این نخ سمت راست و ببافیم. به این شکل اولین خونه. خونه‌های بعد رو هم که میدونین نخ پایین واسه بافت از خونه کناریش رد میشه که الان اینجا خونه سفیده. از مهره کناریش رد میشه، اینجا مهره سفیده و حالا به ترتیب یک سری مهره میندازیم داخل نخ بالا. اینجا به ترتیب یک زرد و یک سفید میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. و حالا همین روتین این خونه رو تکرار میکنیم تا نگاه کنین. 1 خونه، 2 خونه، 3 خونه، 4 خونه. همین روند رو ادامه بدین تا 4 تا خونه دقیقاً به همین ترتیب. یعنی 3 تا دیگه با همین روتین این خونه ببافین و بیاین. خب بچه‌ها من بافتم همینجوری میبینین. این 1 2 3 4 به همین ترتیب بافتم. الان 1 2 3 4 5 میخوایم خونه ششم رو با هم ببافیم. خونه ششم بچه‌ها نخم رو از مهره کناریش رد کردم. نخ پایینم رو 2 تا دونه مهره زرد میندازم داخل نخ بالا و میبافم. خونه آخر از این ردیف رو هم
دقیقاً به همین روتین. ولی این بار 2 تا دونه مهره زردتون رو بندازین داخل نخ پایین رو ببافین. به این شکل این ردیفمون هم تکمیل شد. خب بچه الان میخوایم ما همدیگه ردیف بعد رو شروع کنیم. ردیف بعد میشه این ردیف. خب این ردیف دقیقا نگاه کنید که تمامی مهره هاش زرده. خب برای شروعش اولا که باید نخمون رو دوباره انتقال بدیم. همینجور که میبینین خونه اول این ردیف هم تراز با خونه اول و یا همون آخر ردیف پایین نیست. اول باید این 2 سر نخمون رو انتقال بدیم به این مهره کناریش، به این صورت که این سر نخ رو، نخ سمت راستتون رو از این مهره و این مهره انتقال بدین و نخ سمت چپ رو هم از این مهره و این مهره تا هر 2 سر نخ برسن به این مهره مورد نظر. به این شکل. حالا میخوایم این ردیف رو شروع کنیم. همونجور که بهتون نشون دادم تمامی مهره‌ها اینجا زرده، یعنی من لازم نیست بهتون بگم، شما شروع کنین. اول که خونه اول بزنیم ما هم ببافیم، داخل نخ سمت چپتون 3 تا دونه مهره بندازین، 3 تا دونه مهره زرد. اینجا دیگه رنگ نداریم، فقط از مهره‌های زرد استفاده میکنیم. ببافین به این شکل. خونه بعد رو هم نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین، 2 تا زرد بندازین توی نخ بالاتون رو ببافین. همین روند رو ادامه بدین. این ردیف 1 2 3 4 5 تا خونه داره، ببافین. من خونه آخر، خونه پنجم میام که با هم دیگه ببافیم. خیلی خوب. به این شکل بچه‌ها اینجا خونه آخری ملان. خونه آخر 2 تا دونه مهره زردتون رو بیارین، ولی اینجا هر 2 تا رو بندازین داخل نخ پایین رو ببافین. به این شکل بچه‌ها این ردیف هم تکمیل شد. الان نخ من کوتاه شده، نخم رو میرم رد کنم، شما هم نختون رو رد کنین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم.